بعد این تلفاش که به اصطلاح یه خورده آب داشت تو دست میگرفتن به این شکل. درود به همه دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. درود دوستان، صبحتون بخیر باشه. جنگل صبح. بعد از 8 ماه برگشتیم شهر اغدا. امروز قراره که بریم با هم دیگه انارچینی رو ببینیم چی کار میکنن. فصل پاییز انارچینی شروع شده. اون کارهایی که قبلا انجام میدادن، سنت‌های قدیمی رو امروز که از دوستان اینجا بهمون نشون میده. آقا محمد که توی ویدیو قبلم توضیحاتی در مورد شهر اغدا بهمون داده. با ما همراه باشید که بریم ببینیم چه خبره. صبح بلند شدیم، یه تایم لپس گرفتیم. ساعت 5 بود تقریبا. صبحونه امروز ما در اقامتگاه انار که حلوا شکریه مال اردکانه. اینم حلوای تنتنانی بهش میگن. تا حالا نخوردم، نشنیدم اسمش. اونم مال اردکانه. اغدا در 90 کیلومتری شمال شهر یزد یکی از دیدنی ترین شهرهای استان یزد به شمار میاد. شهری از جنس خشت و انار. شاید باورتون نشه که در این شهر کویری یکی از بهترین و با کیفیت ترین انارهای ایران به ثمر میرسه. تو زمان گذشته چیزی که من یادمه 20 سال پیش موقعی که فصل انار میشد به اصطلاح آخرین آب به اصطلاح قناتو به باغای انار میدادن که اینجا مجموعه باغات اینجا رو میگن باغاده، یعنی دهی که زیر مجموعش از باغ باشه. اون آخرین آبو به اصطلاح کورتای انار باغای انار میدادن. بعد انارایی که به اصطلاح آب بیشتری خورده بود دچار ترکتی میشد، یعنی میترکید. و انارایی که یه خورده آفت زده بود یه قسمتش میپوسید رو درخت. بعد خانم‌ها میرفتن قبل از اینکه چند روز مونده بود به اینکه کل محصول باغ انار رو بچینن، میرفتن داخل و انارایی که ترکیده بود یا کم پوسیده بود و از درخت‌ها جدا میکردن، میکندن. همین که بیشتر از اون خراب نشه، همین که اون انار ترکیده و انار به اصطلاح آفت زده باعث نشه که بقیه محصول رو خرابش کنه. بعد این انارا که میچیدن، حالا باقی مثلا 100 کیلو، 200 کیلو، 300 کیلو به اندازه اون بزرگی باغ بستگی داشت، میوردن تو خونشون یا یه جای خاصی داشتن. چیکار میکردن انارا رو؟ اونجا انارا میشستن خانم‌ها دوره هم و داستان اتفاقاتی که تو شهر و ده افتاده بود و دور هم تعریف میکردم و با این چوبایی که الان صداش هم میاد بهش میگن چوب کتک.
چیکار میکردن؟ انارا رو میتکوندن. بعد انارایی که ترکیده بوده چیکار میکردن؟ سعی میکردن یه جوری به دو قسمت تقسیم کنن که به این شکل. خب و بعد تو دستشون میگرفتن و با اون چوبی که داشتن میکوبوندن رو پشت اون اناره و دونشو تو ظرفایی که حالا سفالی و قدیمیه که باهاش میگیم تقار، دونه رو تو تقار خالی میکردن و بعد چیکار میکردن؟ اون پوست انار رو میریختن تو، اینا بهش میگن تیگیجه که از چوب ترکه انار، چوبای ریز چیکار میکردن تو هم میپیچوندن و این تیگیجه رو درست میکردن. بعضی از تیگیجه ها مثل سینی‌های فعلی امروز چطور بود؟ بغلش رو یکم لبه بهش میدادن که مثلا چیزی که داخلش میریختن چطور؟ آره نریزه. این هم که بهش میگن سبد ترک اناری. سبد ترک اناری هم موقعی که انارا رو جمع میکردن کل اون انار ترکیده پوسیده رو میریختن داخلش، حالا بسته اندازه‌ای که اناری که داشتن چند تا از این سبدا بود میریختن داخل اینو و پوستای انار رو که جمع میشد میبردن رو پشتمون پهن میکردن که آفتاب بخوره، چون اگه رو هم میریختن آفت میزد و به اصطلاح پشه میزد. رو پشتمون داشتن خوش بشه. اون پوست انار که خوش میشد بعضیا میبردن، حالا کارگاه داشتن واسه تهیه به اصطلاح رنگ ازش استفاده میکردن، رنگ طبیعی. و بعضیا میبردن چیکار میکردن؟ پوستایی که حالا خورده پوسیده بود و به درد رنگ نمیخورد و میبردن سمت طویله و واسه گوسفنداشون به عنوان غذای دام ازش استفاده میکردن. حالا زمان قدیم که من بچه بودم مادر بزرگم اون خانمه که مسن بودن و به اصطلاح مثلا رو بنا درست کنن تو همون تقاله که بهتون گفتم این با پاشون قشنگ میشستن میرفتن توشو، یه نفر کنارشون بود که با اون کاسه قدیمی که داشتن چیکار میکردن؟ میریختن تو تلوش بالون مسی، زیرش هم دیگه مسی بود. حالا ما تلوش بالون مسی دیگه نداشتیم. بعد آب انار توی از این تلوش بالون رد میشد، بعد دیگه هم تقریبا نصفه که میشد میذاشتن سر بار. اگه به اصطلاح پر میکردن یه خورده که آتیش زیرش میخورد و میغلید چی میشد؟ سر میرفت مثل شیر. بعد واسه پخت ربم اینا که پی انار ما بهش میگن سفیدا، لابلای دون انار اینا چیز بشه فشرده بشه و بره داخلش میشه مزه انار تلخ میکنه. حالا چیزی که من شنیدم مثلا میگن پیای انار قدیما میخوردن واسه عفونت لثه و دندون درد و اینا کاربری داشته. بعد قدیم آب انار که قشنگ میگرفتن دیگه داخلش تقلب اینها انجام نمیدادن که مثلا کدو توش بریزن، چوغن در بریزن. الان دیگه مثل قدیما که تکنولوژی اومده با دریل و اینا با این مته بلند آب انار رو میگیرن، بعدش واسه اینکه آب قشنگ زلال باشه و کوچیک‌ترین ذره هم نداشته باشه میکننش تو گونی، تو گونی فشارش میدن که هرچی آب هست ازش خارج بشه. این دیگه واسه رب خوبه.
باشه باشه قشنگ باشه. و تلف انار هم که دیگه تتمش بود و آبشو چلونده بودن تو دست میگرفتن و به شکل دایره میذاشتن روی تیکی جای که از چوب انار بود و بعد میذاشتن تا خوش بشه و بعد واسه دامشون استفاده کنه. و انارایی هم که قدیم آب زیاد نداشته رو نمیخواستن به شکل رب اناری آب انار در بیانن، به اصطلاح آبش کمتر بوده، همونا رو میتکوندن دونشو بدونی که آبشو به اصطلاح بگیرن، پهن میکردن رو پشت بامشون، خوش میشد. اون بهش میگفتن انار دون. واسه غذا استفاده میکردن، واسه اینکه کسایی که گاوداری داشتن واسه که گاوشون شیر بیشتری بده، این هستای انار، دونه انار که آفتاب خورده بود و قدیم به گاوشون میدادن یا گوسفندشون میدادن. بچه که بودم یه خانمی بود به نام آروس بیبی، خیلی زنه زبر و زرنگی بود و جذبه داشت. با مادر بزرگ خودم ننه کوکب میرفتم سمت این باغاده و داخل باغا، هر باغی هم یه اسمی داشت، یکی باغ گلابی بود، یکی باغ پهلوونی بود. بعد آروس بیبی که زرنگ بود میرفت بالای درخت و انار رو میچید. یه کسی پایین بود انار رو ازش میگرفت، پرت میگرفت. ولی اون زمان اینقدر دقت تو کار بالا بود که هیچ اناری نمیذاشتن ضربه بخوره. اگه یه اناری به اصطلاح ضربه میخورد، دونش آسیب میخورد، سریع مثلا تا 2-3 روز انار میپوسید، به قول ما عقدایی میگیم پک میشد. اون اناری که توش درشو که باز میکنه یه گازی ازش میزنه بیرون، مردم عقدا میگن انار پک. داخل باغ که میرفتن انار که میچیدن، در ازای کاری که انجام میدادن آخر شب یا آخر کار عصر بهشون چی میدادن؟ جفت انار میدادن. یعنی بهشون کسی پول نمیداد اون زمان. کسی که زرنگ‌تر بود بالای درخت رفته بود مثلا 14-15 جفت انار بهش میدادن. کسی که مثلا پایین بود 12-11 جفت بهش انار میدادن. کسی که مثلا انار رو جمع میکرد تعداد کمتری بهش میدادن. موقعی که آب انار رو میگرفتن و تو این دیگای مسی میریختن، دیگه اون زمانی که من بچه بودم دیگه ساعت 7-8 عصر به سر دیگو میذاشتن سر بار، بعد مثلا شامشون که خوردن اینو میذاشتن رو بار، میذاشتن رو اجاق. بعد اون موقع که گازی که چیزی نبود، رو حیاتشون، گوشه خونهشون، گوشه باغشون چیکار میکردن؟ دیگه رو میذاشتن، حالا بستگی به آب اناری و به اصطلاح اناری که داشتن، حالا 3-4 تا دیگه بزرگ میشه، مثلا دیگهای 50 لیتری بزرگ. بعد زیرشو کنده میکردن و روشن میکردن. بیشتر رو پختن، به اصطلاح حواس بودن، جمع بودنش شامل آقای خونه میشد. اون خانم خونه چون صبح خونه نبود میرفت غذا پختن و شام پختن و اینا. بعد آقای خونه چیکار میکرد؟ تو نیم ساعت اول با ملاقه با کفگیری چیکار میکرد؟ تو نیم ساعت اول اون آب انار که تبخیر میشد کف میکرد، آشغالش رو میگرفت، کفا رو میگرفت و این کفا باعث میشد که اگه نگیره باعث میشد که اینا مثل شیر قول بخوره، از دیگ سر بره. کفا رو میریخت دور، قشنگ چیکار میکردن؟ میذاشتن اون آبا تبخیر بشه و رب انار سفت به دست بیاد. بعد رب انار که به دست میومد و سرد میشد چیکار میکردن؟ میریختن داخل اون دورایی که اون گوشه گذاشته شده و داخل اون دورم حالا چند ماه چند سالی که بود اون آب اضافهش گرفته میشد و یه رب سفتی مثل حلوا به دست میومد. تا چقدر میشد نگهش داری توی اون؟ رب خرابی نداشت. بعضی از ربات از عمر صاحبش بیشتره. یعنی میمونه خراب نمیشه؟ نه، رب خراب نمیشه. آب انارم آقا محمد ریخ برامون یکی از بهترین انارا و آب انارایی بود که خوردم اینجا. اون ربی که اونجا پخته شد، یعنی رفت رو آتیش، تقریبا حدود 10-12 ساعت طول میکشه تا به یه قوام خاصی برسه.
اینا دیگه خودشون تست میکنن، یه قاشق برمی‌دارن میریزن تو کاسه، کج و راستش میکنن، میذارن یه خورده خنک بشه و با انگوش تست رو انجام میده و در نهایت محصول میشه رب انار اغدا. خب حسین یه توضیح در مورد این کلیدون قدیمی میده که توی باغا بوده. اینم توی باغا یه سیستم قفل و کلید داشتن قدیم که بهش میگن کلندون. ما میگیم کلندون. شما میگین کلیدون، ما میگیم کلندون. کلندونا چوبی بودن اصولا. یه سیستم خیلی جالبی دارن توشون. دقیقاً مثل قفل و کلید امروزه داره کار میکنه. یعنی اون ساچمه هایی که تو قفل‌های امروزی هست اینجا چوبیش رو ما داریم که میاد توی این زائده ها، هر کدوم که مشخصاً اون ساچمه توش میشینه و دقیق میتونین شما حرکت باز و بسته کردن انجام بدین. اینا بالا میره با یه سیستم خاص. وقتی که شما جا میزنین اون چوبی که اینجا هستش که بهش میگن تجه، پشت دره الان در قفله، اینا بهش میگن تجه پشت در وای میسه و اجازه نمیده که در باز بشه. حالا این کلید که وارد میشه اون ساچمه ها درگیر میشن توی این جایی که گفتم، شما میتونید رو راحتی در رو بیارین عقب، تجه رو بیارین عقب و وارد کنید. وارد یه زائده که اینجا میشه، یعنی یه قسمت بزرگ داره و یه قسمت شیار مانند که تا ته میره. تجه توی این قرار داره. کلید رو میبرین داخل، میذارین داخل این، میره جلو. اینو میبرین جلو، اون چوب رو درگیر میکنه و میارتش عقب. درمون از اون سمت باز باشه. ببینید تجه عقب کشیده شد. در قفله من اینه که میارم عقب، تجه باز میشه. در الان باز شد. در باز. انار وقتی برداشت میشه از درخت، یه قسمتی که حالا ضربه خورده، ترک داره، یه خورده آفت زده، اینا میرن برای پرسه ربگیری. و یه قسمتی که سالم هستن و حالا قابل فروش هستن، قابل استفاده هستن، اینا رو باغدار میاد یه گوشه باغش، حالا یه سری علف خوش شده همون باغ رو میچینه و بعدش میاد یکی یکی انارا رو روی هم میچینه و بهش میگن تل. این تل یا کپه وقتی درست میشه مجدد میان علف رو میکشن روش و این مبهوس میشه، این زیر میمونه تا چند ماه بعد که مجدد میان سر وقتش، یعنی میاد توی زمستان دیگه میان سر وقتش. بعضی انارا که از گونه زاغ هستن این زیر سرما خوردن قشنگ و از پوست آب کشیده دونه و رنگشون میره به سمت سیاه شدن یا قرمز پررنگتر شدن و اونا رو میان بر میدارن توی زمستون خودشون مصرف میکنن، حالا یا بعضیا رو به عنوان هدیه میدن به فامیل و مدل وضع بخششی که دارن خودشون انجام میدن. و یه قسمت دیگه میمونه اینا مجدد، حالا این زیر نه، اونا رو میارن توی چال میشه و بعدش این دیگه میره به سمت فروردین و اردیبهشت که اون زیر هست و اون وقت میان مصرفش میکنن. اونایی که اینجا تل میشه بیشترش یعنی تا شب یلدا میره و تو شب یلدا از انارایی که داریم میبینین از همین کپه ها میان برمیدارن و میبرن استفاده میکننش. این روش نگهداریشون تو باغه. حالا درخت ها یک سری اومده به سن 60-70 سال بریدن از نو
دوباره اینایی که میبینی در حدود 15 سال جدید اومده. اینجا میبرن میگن رو کفور میکنیم دوباره اومده انار. اولین اناری که اینجا کاشته شده مال چند سال پیشه؟ مال 200 سال. آبیاریتون به چه شکله؟ از کجا میاد آب؟ آب از قنات میاد. قناتی که اون بالا هست چند متری اون بالا. به صورت غرقابی هم آب میدیم. الان داریم میبینید آب میبندیم غرقابیه. قطره‌ای و بارانی و اینا نداریم، غرقابیه. سهم آبی چجوری تقسیم میشه؟ کل این آب از قنات میاد 672 سهمه. بعضی ها میبینی 20 سهم دارن، 30 سهم دارن در 4-5 روز. هر سهمی چقدر میشه؟ نیم ساعت. کیف داره. غلوغیل بود، شلوغ بود، بچه بود، زن بود، شلوغ میکردن. انار هم بود، برکت چیز دیگری بود. 7 تن، 8 تن. چند متر زمین؟ نه همین باغ حدود 2500 متر. 2500 متر 7-8 تن میداد. 18 تن انار میاد. چه اناری؟ کیف میکردی. انار که 1 کیلو. حالا نه اون انار میاد خدا شاهده. نه اون حالت داره. همه این باغ ما امسال فروختیم به 300 کیلو 400 کیلو. همونی که 7 تن انار میداده ما فروختیم 400 کیلو. باورت میشه؟ توی گذشته قنادا یه سری سنگایی رو میومدن ساب میدادن و میذاشتن نزدیک مغازه‌شون. حالا زیر سابات‌ها بوده، به خاطر این خنکی سابات و این سردی سنگ شیره رو داخل درست میکردن، حالا با حل کردن و ذوب کردن شکر و طعم دهنده بهش میزدن، هل، گلاب، دارچین و هر چیزی که بوده میومدن پهن میکردن روی این سطح. حالا این سنگ یا این سنگ، سردی سنگ باعث می شده که این پرده‌ای که اینجا هستش ببنده سریع و بعدش که بسته می شد می اومدن با انگشت اینجوری میشکندن اینا رو و این پولکی رو درست میکردن. پولکی و اینم واسکای پولکی ساز گذشتهشون. حالا شما اگر با لیمویی دوست داشتین پودر لیمو میریختن روش، اگر با نارگیل دوست داشتین پودر نارگیل میریختن روش و بعدش میشکندن و این پولکی ها رو از روی این درست میکردن. شب‌های عقدا رو از دست ندید که واقعا بی‌نظیره. یه تعدادی از کوچه‌هام نورپردازی کردن، خیلی قشنگ شده. الان تازه آتیش روشن کردن. تجربه نونپزی هم میتونید اینجا داشته باشید. سارا در حال ورز دادن خمیر. قشنگ پنش کن. بازم بیشتر؟ بیشتر قشنگ پنش. نمیخواستم برش گردونم، از اون برشم درست شد. نمیخواد این پنج دیگه کافیه. نه اینطوری منظورم. اینجوری دست بده. خیلی پرتابش نکن. نه آم دست بیافته. بیشتر یا خوبه؟ حالا خوبه. تخمه بریز روش. قشنگ همه جاش بپاشن. خب حالا ناخونم بزن. نه ناخون، این ناخونه. شاطر تحویل میدیم، تحویل جامعه. حالا برش گردون بذارش روی پشتش بذاریم. بله میدونم. یا علی، یا علی، یا علی. خب یا علی، این نوع به چسبه خوبه. خدا کنه نافته. یا دیدی؟ عجب نونی شد. بیت کردنش. حسین بیا نون داریم بزن.
بیا یه آشبال بدن یکی برامه بیاز خوبیه ببین میگه ولی گمون کنم نه همین نگاه داره که داشت واسه میگه پیازش پخته میشه طعم خوبی گرفته. طعم خوب میگیره مزه کنین خب داغه. خدا دایی ببینم چیش میگه ماست بیارم پنیر و ماست نه پنیر نداریم. ماست شوخی میکنم. ماست ترش خیلی خوبی هست بیارم